امشب در 24 ترامپ میگه یا تهران توافق میکنه یا واشنگتن کار رو تمام. One reason, very strongly, that Iran cannot have a nuclear weapon. هشدار دوباره رئیس جمهوری آمریکا درباره هدف قرار دادن زیرساخت‌های انرژی و نیروگاه‌ها در ایران در صورت شکست مذاکرات با جمهوری اسلامی. شعارهای خونخواهی علیه آمریکا و اسرائیل در مراسم تشییع خامنه‌ای و واکنش‌ها به حضور احمدی نژاد در تجمع همزمان با غیبت رؤسای جمهوری پیشین. گزارش رسانه‌ها از تشکیل یگان ویژه سپاه با هدف کشتن ترامپ. کانال 14 اسرائیل میگه خلافکاران مکزیکی میخوان در کشتن ترامپ به تهران کمک کنند. فرصتی بود که صحبتی داشته باشم با نمایندگان مجلس این کشور در ارتباط با هر نوع حمایت ممکنی که از جهان آزاد انتظار داریم، به خصوص و جلسه شاهزاده رضا پهلوی در پارلمان هلند برای جلب حمایت جهانی از مردم ایران و از لزوم حمایت جهان آزاد از معترضان گفت. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا با تاکید بر اینکه جمهوری اسلامی هرگز نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه گفت ایالات متحده یا با جمهوری اسلامی به توافق میرسه یا واشنگتن کار رو تمام خواهد کرد. دونالد ترامپ در این حال گفته ترجیح میده اختلافات از مسیر دیپلماسی حل بشه، اما هشدار داد آمریکا توانایی نابودی زیرساخت‌های حیاتی ایران از جمله پل‌ها، شبکه انرژی و نیروگاه‌ها رو در مدت زمانی کوتاه داره. ببینید قیمت نفت به سطحی رسیده که فکر میکنم حتی از قبل از آغاز عملیات هم پایین‌تر. ما امتیازهایی گرفته ایم و حالا باید اون امتیازها حفظ بشن. اما مهمتر از همه اینه که ایران به سلاح هسته‌ای دست نخواهد یافت. گرد و غبار هسته‌ای به نظر میرسه پراکنده شده باشه، اما این مواد غنی شده است و ما داریم اون رو به دست میاریم. من به دنبال تغییر رژیم نیستم، هرچند این خودش نوعی تغییر رژیمه. رژیم اول از بین رفته، رژیم دوم هم از بین رفته و فکر می‌کنم رژیم سوم منطقی تره، اما باید ببینیم. در هر صورت ما پیروز خواهیم شد، یا به توافق میرسیم یا کار رو تمام می‌کنیم و تمام کردنش هم سخت نیست. من ترجیح میدم توافق کنیم چون نمی‌خوام 91 میلیون نفر آسیب ببینن. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، در حالی که به نظر میسه الان در فرصت تنفس بین مذاکرات هستیم به خاطر مراسم خاکسپاری علی خامنه‌ای، آقای ترامپ دوباره داره همون حرفا رو تکرار میکنه که ترجیحش دیپلماسیه، اما اگه جواب نده دوباره دست به ماش است. دقیقا همینطوره فرداد. امروز دونالد ترامپ داشت در روز گاردن کاخ سفید صحبت میکرد و یک بار دیگه به جمهوری اسلامی همزمان با تشییع جنازه خامنه‌ای هشدار داد که از فرصت دیپلماسی استفاده بکنن. دونالد ترامپ گفت که یا با ایران به توافق میرسیم یا به گفته خودش کار رو تموم میکنیم. رئیس جمهور آمریکا تاکید کرد که باید به توافق درستی با جمهوری اسلامی ایالات متحده آمریکا دست پیدا بکنه، چون جمهوری اسلامی نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. او همچنین اضافه کرد که درباره چیزهای زیادی با جمهوری اسلامی ایالات متحده آمریکا به توافق رسیده که خیلی ها میگفتن از نظر اونها هرگز جمهوری اسلامی با اون موضوعات موافقت نخواهند کرد. به هر حال دونالد ترامپ اضافه میکنه که باید ببینن چه اتفاقی خواهد افتاد. بعد دوباره تاکید میکنه دونالد ترامپ که به هر حال ایالات متحده آمریکا و دولت او در این جنگ در واقع پیروز خواهند شد، یا به شیوه خوب یا هم به شیوهی که خوب نیست. هنوز مشخص نیست که دونالد ترامپ داره به چه چیزهایی، به چه دستاوردهایی اشاره میکنه، چون از نظر خیلی ها هنوز این مذاکرات به جایی نرسیده. اگه منظور دونالد ترامپ تنگه هرمز باشه که اونم هنوز به طور کامل باز نشده و هنوز در واقع کشتی‌ها نمیتونن از تنگه هرمز عبور بکنن و حتی خود سنتکام امروز گزارش و بیانیه‌ای رو
منتشر کرد و گفت که در حال مین‌روبی در تنگه هرمز هستن و این مین‌روبی از ماه اپریل در واقع ادامه داره و هنوز خیلی از کشتی‌ها جرأت این رو ندارن فرداد که از تنگه هرمز عبور بکنن. و دستاورد دیگه‌ای که در واقع آمریکایی‌ها قبلا میگفتن و خود دونالد ترامپ قبلا اضافه کرده بود، گفته بود که ایرانی‌ها موافقت کردند که بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بخوان از تأسیسات هسته‌ای ایران بازدید بکنن، که بعداً قالیباف اومد گفت که جمهوری اسلامی اجازه بازدید بازرسان آژانس از سایت‌های اصلی و تخریب شده ایران رو نخواهد داد. نماینده آمریکا همینجا 2 روز پیش به من گفت که در واقع جمهوری اسلامی با این موضوع موافقت کرده. به هر حال هنوز مشخص نیست که در حال حاضر این مذاکرات و این گفتگوهایی که میان جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا هفته گذشته در دوحه از طریق میانجیگرها ادامه داشت به کجا رسیده؟ آیا قرار هست که جلسه بعدی برگزار بشه؟ ما گزارش‌هایی رو می‌بینیم در رویترز و شبکه‌های دیگه که امکان داره که دوباره بخوان در هفته پیش رو در پاکستان دوباره با هم دیدار بکنن، اما به نظر میرسه که مذاکرات غیر مستقیم آمریکا و ایران عملاً وارد یک دوره توقف موقت شده و هنوز مشخص نیست که آیا این توقف طولانی خواهد شد، آیا اختلاف‌ها اونقدر زیاد هست که دوباره نتونن در واقع حتی دور یک میز بشینن یا با هم مذاکرات رو ادامه بدن. به هر حال بعد از چند روز گفتگوها در حال حاضر هیچ گفتگویی در جریان نیست، حالا یا به دلیل تشییع جنازه خامنه‌ای و یا هم به دلیل اون اختلافاتی که وجود داره. ولی در حال حاضر اون چه که رسانه‌ها میگن اینه که جمهوری اسلامی میخواد که همه تحریم‌ها برداشته بشن و پولهای بلوکه شده هم آزاد بشه. این در حالی که ایالات متحده آمریکا میخواد که این تحریم‌ها و این پول‌ها مرحله به مرحله در واقع آزاد بشن بعد از اینکه ایالات متحده آمریکا به اون توافقی که میخواد دست پیدا بکنه. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم که در روزهای پیش رو چه اتفاقی خواهد افتاد. فرداد. ممنونم از تو. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در منهتن نیویورک. شهیر شهید ثالث تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران هم از کلگری به ما پیوسته. آقای شهید ثالث، در این فرصت تنفس مذاکراتی به نظر نمیرسه اتفاق خاصی افتاده باشه یا اگر افتاده دست کم از انظار عمومی پنهان هست. چطور ارزیابی میکنید حرفای آقای ترامپ رو که دوباره یک بار دیگه داره تهدید به نابودی زیرساخت‌ها میکنه؟ بله، 2 تا مسئله رو باید ما اینجا در نظر داشته باشیم آقای فرزاد. اول اینکه جمهوری اسلامی پای این میز مذاکره میشینه. من توی برنامه دیگه شما عرض کردم به خاطر دستاوردهایی که توی این جنگ داشته، نه از نظر نظامی بلکه از نظر استراتژیک و ژئوپلیتیک تو منطقه، تسلط بر تنگه هرمز، اعتماد به نفس عجیب و غریب اینا پیدا کردن که این خودش مخل هر نوع مذاکره هست. یعنی فکر میکنن که البته این فکرشون چندان هم از واقعیت دور نیست، فکر میکنن دست بالا رو با کنترل قیمت انرژی و معالاً اقتصاد امریکا به دست گرفتن. در نتیجه خیلی خیلی از موضع قدرت صحبت میکنن و بسیار غیر قابل انعطاف شده. این یه مسئله است. مسئله دیگه این که این سیستم به هیچ وجه من الوجوه براش منافع ملی اهمیتی نداره. در نتیجه اینی که از نظر مالی زیان ببینه، ضررهای متوجهش بشه بر اثر این رفتار، براش اهمیتی نداره تا اونجایی که حیات خودش و بقای خودش به خطر نیفته. در نتیجه خیلی خیلی مشکله با این سیستم الان مذاکره کردن و وارد گفتگو شدن. اما ببینیم آقای ترامپ چی داره میگه. ترامپ گزینه‌هایی که در برابرش هستش، یکی همینیه که گفته برای پایین آوردن این سیستم واقعا دیگه الان به این نتیجه رسیدن جز این که تمام زیرساخت‌های اون مملکت رو از بین ببرن چاره دیگه‌ای نداره. مثلا
اگر برن فقط پارس جنوبی رو بزنن، چون از طریق توربینای گازی اونجا از طریق پارس جنوبی حدود 70% برق مملکت تامین میشه، خب این سیستم کلاپس میکنه، ولی خب مملکت هم فرو میپاشه. این حرفی که ترامپ میزنه 91 میلیون نفر، خب درسته، یعنی اگر بخوان با این روش جلو برن، تکلیف این مردم 90 میلیون که آخرین چیزی که میخوان حالا این گرفتاری این سیستم سر جای خودش، حالا دیگه بیان زیرساخت ها هم از بین بره تو مملکت، این یه مسئله است. در مورد کشورهای منطقه ما دیدیم که جمهوری اسلامی به هیچ وجه رو درواسی از این که یعنی از اون خطوط قرمز به کلی گذشته و حمله میکنه به کشورهای منطقه اگر حیات خودش رو به خطر. ما دیدیم حتی قطر که روابط دوستانه با جمهوری اسلامی داره، زدن اون تأسیسات گازیشو که 20 میلیارد دلار تا 2 سال پیش خرج کرده به قطر براش، از بین بردن یا حداقل آسیب جدی بهش زدن. مسئله دیگه اینه که اصلا حل نمیشه مسئله نفت. اگر آقای ترامپ دست به این قضیه بزنه با این امید که مسئله نفت، عبور نفت اینا آزاد بشه، که خب نمیشه، برای اینکه تنگه هرمز حداقلش اینه که ناآرام بشه، حالا بسته نشه، این حداقلش اینه که ناآرام بشه. و یه مورد دیگه که جلوی ترامپ هستش مسئله تحریم ها هست. آیا میتونه اصلا از این مذاکرات خودشو بکشه عقب و تحریم ها رو ادامه بده؟ باز من گفتم متاسفانه این جنگ باعث شد که یه خط قرمزایی شکسته بشه توسط جمهوری اسلامی که خیلی کار رو مشکل کرده. اگه قبلا آقای حسین شریعت مداری فقط مینوشت ما تنگه هرمز رو میبندیم، الان دیگه جمهوری اسلامی به این نتیجه رسیده اگه تحریم ها جوری بشه که نتونه نفت بفروشه، باز دوباره دست به همین حرکات میزنه و تنگه هرمز رو حالا یا ناآرام میکنه یا میبنده. به هر صورت قیمت انرژی و نفت 2 مرتبه تو دنیا میره بالا و گرفتاری برای خود ترامپ و دولتش و امریکا ایجاد میکنه. گزینه‌های خوبی واقعا نداره به نظر من آقای ترامپ متاسفانه، و جمهوری اسلامی هم با اون اعتماد به نفسی که پیدا کرده و بی اهمیت بودن منافع ملی سر این میزای مذاکره میشینه و خیلی خیلی شرایط بحران شده. فقط باید امیدوار باشیم که یک جوری اینها با هم دیگه کنار بیان تو این مذاکرات که حداقل مردم ایران کمتر زیر فشار باشن با این وضعیت اقتصادی عجیب و غریبی که اون کشور پیدا کرده. کارت تغییر رژیم چقدر فکر میکنید که هنوز میتونه استفاده بشه، چه به واسطه اقدام نظامی چه کار اطلاعاتی روی زمین؟ خب همین حرفیه که آقای ترامپ در واقع تلویحاً داره میزنه دیگه. اگر که بخوان این رژیم رو بیارن پایین، باید این به اصطلاح زیرساخت‌ها رو بزنن. الان حداقل این جنگ 39 روزه نشون داد که دیگه راه حل دیگه جز این که زیرساخت‌ها رو از بین ببرن برای پایین آوردن این سیستم وجود نداره. ولی خب پایین آوردن این زیرساخت‌ها یعنی پایین آوردن مملکت، یعنی فروپاشیدن مملکت. اینه که انتخاب رو خیلی خیلی برای ترامپ و دولت ترامپ روزهای اول آقای شهید ثالث بدنه سیاسی رو شروع کرده بودن بزدن تا زیرساخت‌ها رو بیشتر. آیا اون لایه برداری سیاسی نمیتونه به تغییر رژیم منجر بشه؟ خب دیدیم دیگه آقای فرهادزاده چه اثری داشت. من حداقل بگم حدود 4-5 سال بود که حتی با بچه‌هایی که تحلیلگرایی که داخل ایران بودم و استدلال میکردن اگر پای خامنه‌ای از میان برداشته بشه این سیستم فرو میپاشه، من میگفتم این سیستم نه اینطوری نیست، این یه استبلیشمنت درست کردن، اینا با مردن خامنه‌ای چیزی نمیشه. حالا به قول شما رده اولو زدن، رده دوم رو هم حالا از میگن 300 نفر، این حرفایی که خود جمهوری اسلامی میزنه دیگه، 300 نفر سران نظامی و غیر نظامی و مملکت کشته شدن. خب ما میبینیم الان دست بالا رو پیدا کردن، تو تنگه هرمز قلدری هم میکنن و برای دنیا مشکل ایجاد کردن. حالا باز 2 مرتبه یه عده دیگر هم بکشن، به نظر شما با این وضعیتی که ما دیدیم این سیستم پایین میاد؟ من فکر نمی کنم از این راه به نتیجه برسن. ممنونم. من اگه بشه یه تحلیلگر روابط بین‌المللی بفرمایید، کوتاه بفرمایید. من آره یه توضیح بدم. جمهوری اسلامی برای فروش نفت به یه مشکل برخورده و مشکلش هم مشکل اساسی هست. نفت تقریبا خریداری نمیشه از جمهوری اسلامی. تنها مشتری اینها چین بوده. الان گزارشی که بلومبرگ بر اساس محاسبات ورتکسا
داده بیرون اینه که حدود 68 میلیون بشکه نفت روی دریا شناور هستش نزدیک چین و فعلا خریداری هم براش نیست. اون تیپات ها و اون تصفیه‌خونه هایی که خصوصی بودن الان نفت نمیخرن. هم مسئله تحریم، هم مسئله اقتصادی داخل چین هست. وضعیت عجیبی پیدا کرده. آقای پاک نژاد هفته پیش رفت هند، شاید بتونه اونجا یک قراردادی با هند ببره، یه توافقی پیدا کنه که بتونن نفت بفروشن و اونجا هم به هیچ نتیجه نرسیدن. من میخوام بگم اینم یکی از مشکلاتیه که الان جمهوری اسلامی پیدا کرده. میدونی که الان تحریم‌ها به کلی برداشته شده ولی برای فروش نفت بسیار مشکل داره. ممنونم از شما. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر روابط بین الملل و مسائل ایران از کالگری کانادا. چهارمین روز مراسم تشییع علی خامنه‌ای در تهران با حضور مقامات جمهوری اسلامی و شعارهای تند علیه آمریکا و اسرائیل به پایان رسید و تابوت او به قم منتقل شد. مراسمی که غیبت مجتبی خامنه‌ای همچنان مورد توجه قرار داره. در همین حال کانال تلگرامی دولت بهار نزدیک به محمود احمدی نژاد رئیس جمهوری پیشین ایران تصاویری از حضور او در این مراسم منتشر کرده. در دیگر تصاویر منتشر شده شرکت کنندگان بنرهایی با شعارهای انتقام از ترامپ در دست داشتند. همزمان با این مراسم شورای عالی امنیت ملی و مقامات مختلف جمهوری اسلامی در روزهای اخیر بر انتقام گیری از آمریکا و اسرائیل برای خونخواهی از خامنه‌ای تاکید کردند. همزمان کانال 14 تلویزیون اسرائیل به نقل از منابع اطلاعاتی گفته نیروی قدس یک واحد مخفی به نام یگان مختار ایجاد کرده که قصد داره پایگاه‌های عملیاتی نزدیک به خاک آمریکا ایجاد کنه و هدف اصلی از اون ترور دونالد ترامپ و چند مقام ارشد آمریکایی. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. آقای رجبی، چقدر واقعا میشه چنین گزارش‌هایی رو خرید با توجه به اینکه طرف ایرانی داره با آمریکا بالاخره چانه زنی میکنه و من میدونم شما هم میدونید ترور احتمالی رئیس جمهوری آمریکا دیگه تقریبا شبیه عملیات انتحاری خواهد بود برای هر حکومتی. درود جناب فرداد عزیز. میدونید البته همین الانش هم جمهوری اسلامی حالا این پشی جنازه و این سر و صدا بعد 4 ماه که طول کشید میلیاردی حالا شاید میلیارد دلاری خرج کردن کلشو ببینیم کار براشون در نیامده هنوز، یعنی نتونستن اونجوری احساسات طرفداران خودشون رو باهاش بازی بکنن و اینا. چرا؟ چون همین مسئله یک سوال بزرگ دیگه هنوز دفن نشده بود. قالیباف با معاون وزیر که حتما جزو کسانی بوده که توی اتاق دستور قتل علی خامنه‌ای حضور داشته مذاکره میکنه. خب این دوگانگی برای افراد خودش این حرفا فروش میکنه به اون آدمای خودشون. میدونید یعنی شما نگاه بکنید خیلی دیگه مسئله مضحک شده حتی برای طرفدار، از انتقام سخت قاسم سلیمانی تا تک تک اینا. یعنی هر کدوم اینها میتونست اگر جدا جدا پیش میومد یک اتفاقی رو رقم بزنه، اما همه اینها رو وقتی که کنار هم میذاریم میبینیم که جمهوری اسلامی میره مذاکره میکنه با اون آدما، حرف میزنه. حتی اگه ترامپ قبول میکرد بیان سوئیس، میدونیم که ایرانیا خیلی ادامه دادن طرفدار جمهوری اسلامی که آقا ترامپ بیاد چه بکنیم، به خیال خودشون اونجا بتونن یک شویی با ترامپ بازی بکنن. اما ما میدونیم که حتی قالیباف و خیلی کسا حتی تلفنی با قالیباف با ترامپ صحبت کردن. خود ترامپ گفت یه کسی من زنگ زد گفت محمدم. خیلی چیزایی که اون موقع جمهوری اسلامی میگفت نه دروغ میگن، ما اصلا حرف نزدیم مذاکره نکردیم، همش تک تک درست در اومد. بس برای همین این دوگانگیه که پیش میاد کار داره از دست خودشون در میره. برای همین این حرفا رو میزنن که به طرفداران خودشون بفروشن. ببینید این دوگانگی، این تناقضی که بین خیلی از این جامعه کوچک بسیار
ریزشی طرفدار جمهوری اسلامی که هر روز داره کمتر میشه، سوخت این جامعه کوچک برای اونها همین شعارا بوده، همین حرفا بوده. همه اینها حالا رو شده، حالا مشخص شده، همه اینها برای هیچ و پوچ بوده. معامله میکنن، گفتگو میکنن، خیلی افتخار میکنن که تازه اونها شاید بیان یه روز اینجا سرمایه گذاری بکنن، حرف از معاملات مالی با اونها میزنن. یعنی اینایی که به نظرم این مسئله اصلا رد شده. خود اونها هم میدونن انتقام گرفتن از ترامپ تقریبا چیز غیر ممکنیه. حتی اگر شما 1% فکر کنید که بتونن ترامپ رو هم ترور کنن، که این رو قبل از ریاست جمهوری ترامپ امتحان کردن، از همین کابوس میترسیدن، اما الان فکر نمی کنم این کارو کنن، چون میدونن که بعد از اون خیلی سخت‌تر اتفاق میفته. یک مقداری بین سران نظامی و سیاسی جمهوری اسلامی واقع نگری نسبت به قدرت خودشون پیش اومده. برای همین اینی که شما میبینید یک جای دست و تو میرن، یک جاهای کوتاه میان، دلیل نیست اصلا خیرخواهی میکنن، میگه آقا ما دیدیم اقتصاد مردم نابود شده، نمیدونیم. نه، اینا نیست. اونها میدونن که اونها نفرات بعدی این عکس ها خواهند بود. برای همین اونها فکر نمیکنم همچین کاری انجام بدن. اما عرضم کردم خب خیلی از کسانی که بهشون اینها رو سالهای سال فروختن، آدمهای زیادی رو اعدام کردن به اسم اینی که اینا آمریکایی هن، اینها اسرائیلی هن، با اونها بعد رفتن مذاکره کردن. خب قطعا این یه دونه تناقض به وجود میاره که تلاش میکنن با این حرفا اونها رو مجاب کنن. آقای رجبی لطفاً با ما بمونید. در این مراسم تشییع خامنه‌ای شماری از این شرکت کننده ها در کنار مسعود پزشکیان شعار مرگ بر سازشگر هم سر دادن. آقای رجبی، به نظرتون این اختلافات ظرفیت تبدیل شدن به بحران سیاسی هم داره یا بیشتر جوری باره برای جمهوری اسلامی؟ نه، ببینید این اختلاف خیلی عمیق‌تر از این صحبت ها شده. ببینید علی خامنه‌ای نخ تسبیح اینها بود. اینها گروه های مافیایی هستند که با همدیگه سالهای سال روی یک کشتی بودن که کاپیتان اون کشتی علی خامنه‌ای بود و روی این کشتی هر فسادی که میخواستن میکردن، هر کاری که میخواستن انجام میدادن، به هر سمتی که میخواستن کشور رو میبردن، ولی در نهایت سوار بر این کشتی علی خامنه‌ای بودن و معتقد بودن که اوست که نمیذاره اینها رو غرق کنه. برای همین تحت عبای اون دست به هر فساد و جنایتی میزدن. اما حالا که علی خامنه‌ای نیست، هر کسی داره تلاش میکنه که یک شکلی یا خودش رو به این کشتی مسلط کنه یا از این کشتی نتونه فرار کنه. برای همین ما شاهد این هستیم که الان خیلی از درگیری‌ها پیش اومده، خیلی کمش. ببینید شوخی نیست. مجلس خبرگان که درست شاید در عمل نگاه بکنیم کاری نکرده روی اینی که مثلا نظارت رو رهبر بکنه، اما از نظر ساختاری که از مهمترین ساختارهای جمهوری اسلامیه. یعنی از اون برش کسانی هستن که خودشون میگن مرجع و آیت الله، اونها به یک بیانیه میدن که یک کسی بیانیه در رد اونها میده. تو سپاه هم همینه، حرفای زیادی هم همینه. حتی تو حضور یک سری افراد میشه این اختلافات رو دید. عزیز جعفری، حسین نجات، اینها مثلا یه تیمن، اونها کمتر دیده میشن. احمد وحیدی میاد قدرت نمایی میکنه توی خیابونها. به نظرم اینه که این داره بیشتر اختلاف ها زیاد میشه. یک سری تلاش میکنن فاصله خودشون رو با مجتبی خامنه‌ای کمتر کنن، هر شکلی به او بتونن نزدیکتر کنن. یک سری هم نه، یک سری زنگ خطر شنیدن، یک سری احساس کردن که نه، برعکس، به جای اینکه بیان به مجتبی خامنه‌ای نزدیک شن، باید یه پالسی
به اون ور بدن. برای همین ما فکر میکنم که این دوگانگی اداره کشور، خیلی مسائل کشور باعث شده که من یه بارم عرض کردم، دوباره همینجوری فکر میکنم اگر مجتبی خامنه‌ای بتونه خودش رو تثبیت بکنه، یکی از اولین کارهایی که میکنه پاکسازی بسیار عظیمی خواهد کرد. دقیقاً کاری که پدرش کرد، خمینی هم اول انقلاب کرد، حالا مجتبی خامنه‌ای یه آدم تقریبا میشه گفتش که سختری از اونها، خیلی علنی‌تر احتمالاً این کارو بکنه. الانش هم شروع کرده دیگه، مثلا نزدیکترین فرد به علی خامنه‌ای، علی اصغر حجازی شرکت نمیکنه توی این مجلس. به نظرم فکر میکنم که تا وقتی که مجتبی خامنه‌ای نتونسته خودش رو تثبیت کنه، که شاید هم هیچ وقت نتونه، امیدوارم، این اختلافات میتونه این ستونهای جمهوری اسلامی رو که داره پشت هم میریزه بیشتر باعث از هم پاشیدگیش بشه. ممنونم از شما جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی. پارلمان هلند ساعتی پیش میزبان میزگردی درباره ایران بود. این نشست به ابتکار کمیسیون امور خارجه مجلس نمایندگان هلند و با حضور فعالان حقوق بشر و چهره‌های سیاسی برای بررسی وضعیت کنونی ایران برگزار شد. در مهمترین بخش این رویداد شاهزاده رضا پهلوی با اعضای کمیسیون امور خارجه مجلس نمایندگان هلند دیدار و گفتگو کرد. فرصتی بود که صحبتی داشته باشم با نمایندگان مجلس این کشور در ارتباط با هر نوع حمایت ممکنی که از جهان آزاد انتظار داریم، به خصوص کشور هلند. همینطور فرصتی داشتم با بخشی از فعالین جامعه ایرانی خودمون در این کشور که به چه نحوی میتونن شرکت بکنن در این حرکت حمایت از مردم ایران. به هر حال فرصتی بود که این تبادل نظر رو انجام بدیم و امیدوار هستم که توجه جهان رو به خصوص در مسئله ارتباط اینترنتی تقویت بکنیم و بهشون این آگاهی رو برسونیم که چقدر این مسئله حیاتی است برای هر نوع اطلاع رسانی و در آن واحد هماهنگی لازم. من چون گفتم که این فرصتی است فقط برای اینکه این خلاصه رو به مطبوعات ارائه بدم، این رو میگم و البته این سوال جواب نخواهد بود. امیدوارم فرصتی دیگری داشته باشیم که با رسانه‌ها صحبتی داشته باشیم. خیلی متشکرم. خود مهران عباسیان از لاهه به ما پیوسته. مهران، بیشتر به ما بگو که دقیقاً چه گفت شاهزاده رضا پهلوی و چه بازخوردی داشت حرفای اونجا. فرداد، امروز پارلمان هلند یک روز اختصاص داده بود به نشست ایران برای ایران و دعوت کرده بود از فعالین حقوق بشر، از پژوهشگر، از استادهای دانشگاه. 4 بخش مختلف داشت. بخش اولش 2 استاد دانشگاه ایرانی تبار که اینجا در واقع تدریس میکنن در دانشگاه‌های هلند حاضر بودن. بخش بعدی مربوط به اتنیک‌های مختلف بود. دعوت شده بود از اتنیک‌های ایرانی که اینجا بیان. بخش سوم مربوط به عبدالله محتدی دبیرکل حزب کمالای کردستان ایران بود و بخش چهارم که بخش ویژه بود اما پشت درهای بسته مربوط به دیدار شاهزاده رضا پهلوی با کمیسیون خارجی پارلمان هلند بود. خب مشخص خودش خلاصه دیدارها رو گفت، از اینکه چگونه در واقع نمایندگان پارلمان دولت هلند میتونن کمک کنن به معترضین ایرانی، چگونه در این راه گذار از جمهوری اسلامی دولت هلند و پارلمان هلند میتونن در کنار مردم ایران باشن، در کنار اپوزیسیون باشن. بسیاری از نمایندگان پارلمان هلند که اینجا امروز حاضر شده بودن، سوال اصلیشون این بود، اینکه اونها الان به خوبی میدونن که در ایران داره چه میگذره. همگی اکثرا از 18 و 19 دی گفتن، از کشتار عظیمی که در ایران صورت گرفته و گفتن چگونه میتونن که کنار مردم ایران بایستن. خیلی از کسانی هم که اینجا شرکت کرده بودن، از جمله شاهزاده رضا پهلوی، این بود که دیگه بیانیه دادن و محکوم کردن دولت‌های غربی کافی نیست. راهکار عملی میخوان، به طور عملی باید این دولت‌ها در کنار مردم ایران بایستن. خود شاهزاده هم بجز دیدار با کمیسیون خارجه پارلمان هلند با کمیته ایران آزاد دیدار داشتن، کمیته‌ای که سیاستمداران پیشین هلندی اون رو تشکیل دادن، ایرانی هم در کنار اونها هستن. الان هم یکی از مشاورانش خانم نگین نفیسی مهمان من هست. فرداد، میخوام از خودتون بپرسم خانم نفیسی، امروز با شاهزاده دیدار داشتید، در جلسات حضور داشتید، تجمع هزاران نفری ایرانی ها رو دیدید. تمام این حرفا برمیگرده به اینکه یک خواسته دارن، پایان دادن
مماشات دولت‌های غربی، حالا که داریم حرف هلند رو میزنیم، هلند با جمهوری اسلامی، امروز شما در دیدارتون با شاهزاده چیا رو مطرح کردید و خواست شما به عنوان یک کمیته فعال که خیلی وزیر خارجه پیشین میدونم دبیر کمیته شما هست، شما چه خواسته ای رو مطرح کردید و اصلا در این دیدار با شاهزاده چه گفتید؟ درسته، ما در واقع صحبت کردیم راجع به اینکه چه قدم‌هایی ما باید برداریم به عنوان ایرانیای خارج از ایران که بتونیم دولت‌ها رو در واقع وادار کنیم و ازشون بخوایم که به حقوق بشر هم نگاه بکنن توی ایران. و خیلی نکته خوبی رو شاهزاده اشاره کردن و اونم این هستش که ما چجوری باید صحبت بکنیم با اینا و چی رو باید بخوایم و چی رو بگیم، که خب این خیلی به نظرم کمک میکنه به ما که اینجا می‌خوایم تلاش بکنیم که دقیقاً چه حرفایی باید زده بشه و چه جاهایی ما باید بهتر کارمون رو انجام بدیم. خب در واقع این بود. خب فکر میکنید چنین نشست‌هایی یا تلاشایی که میخواد بکنید چه باید و نباید کردها از اینا بیشتر بگید؟ فکر میکنید در ماه‌های آینده ما شاهد این باشیم که این مماشات دولت‌های غربی با جمهوری اسلامی پایان بگیره؟ درسته، ما در واقع باید داستانی که توی در واقع ایران اتفاق میفته رو بتونیم تعریف کنیم اینجا و واقعیت ها رو به صحنه بکشیم. خب اینجا متاسفانه هستن از گروه های دیگه ای که سعی میکنن که حالا میتونه از خود رژیم اسلامی باشه که سعی میکنن این کار رو سخت کنن برای ما و ما باید وایسیم و واقعا اون داستان توی دل ایران رو برسونیم به گوش مدیا یا به گوش سیاستمداران هلند و در کنار اون رو خواستمون بمونیم و همیشه حقوق بشر رو واقعا به روشون بیاریم، چون که اروپایی‌ها خیلی به حقوق بشر افتخار میکنن و در واقع برای ایرانی‌ها هم این موضوع باید انجام بشه. میدونم کمیته شما تلاش زیادی کرده برای حضور شاهزاده رضا پهلوی. از کمیته خودتون بگید، لابی هایی که انجام میدید، تلاشایی که دارید میکنید. خب خیلی از اعضای کمیته شما، از دبیر کمیته‌تون وزیر خارجه پیشین هلند بوده. خیلی کوتاه و مختصر بگید که چه اهدافی رو دنبال میکنه کمیته شما؟ کمیته ما اهدافی که دنبال میکنه، یکی دعوت کردن از شاهزاده رضا پهلوی توی این کشور بود، هدف بعدی بستن سفارت‌های جمهوری اسلامیه و گوش دادن به حرف ایرانیایی که واقعا سعی می‌کنن صدای ایران رو برسونن. خیلی ممنون، خیلی ممنون. خب فردا امروز همزمان با این نشست هزاران ایرانی مقابل پارلمان هلند و یک مقدار دورتر، یعنی 2 تجمع برگزار شد. افراد از کشورهای مختلفی اینجا بودن تا هم حمایت کنن از حضور شاهزاده و هم شعارهای مختلفی، همونطوری که خانم نفیسی گفت، خواستار بسته شدن سفارت جمهوری اسلامی در هلند شدن. من دیدم روی بروشورهایی که آماده کردن از اعمال جمهوری اسلامی، اعمال تروریستی که فقط طی 1 سال گذشته باز هم اینجا رژیم جمهوری اسلامی دست به ترورهایی زده و این خواسته رو دارن مطرح میکنن و حتما در برنامه‌های بعدی من گفتگوهایی با وزیر خارجه پیشین کردم و چند نماینده که اونها هم از هدف خودشون میگن حتما آماده هست و میتونید ببینید. ممنونم از تو مهران عباسیان، همکارم از لاهه هلند. امیرحسین اعتمادی فعال سیاسی هم به ما پیوسته. آقای اعتمادی، چند ماه پیش موقع که جنگ شروع شده بود بین ایران و ایالات متحده و اسرائیل، خب امیدها خیلی پررنگتر بود برای سرنگونی جمهوری اسلامی، ولی الان خیلی از این قدرت‌های حتی اروپایی از جمله هلند استقبال دارن میکنن از مذاکراتی که بین ایران و آمریکا در جریان هست. در چنین فضایی چقدر به نظرتون میشه امیدوار بود به حمایت قدرت‌های غربی به خصوص اروپایی‌ها؟ ببینید، مسئله سرنگونی جمهوری اسلامی چیزی نیست که از برنامه خارج شده باشه یا اینکه نگاه ما به عنوان نیروی ایرانی، نیرویی که در واقع میخواد جمهوری اسلامی سرنگون کنه، که تصمیمات یا نگاه اروپایی و غربی گرفته بشه. دولت‌های اروپایی به طور کلی سابقه‌شون در تمام این چند دهه گذشته این بوده که با جمهوری اسلامی مماشات کردن. این واقعیتی که نمی‌تونیم انکار کنیم. اما حضور میلیارد خیزش میلیونی مردم، انقلاب ملی مردم در 18 ایران بعدش و بعد کشتاری که جمهوری اسلامی بیشتر درست کرد، نگاه‌ها رو بسیار تغییر داده. برای همین دولت‌های آقای اعتمادی، من از شما خیلی عذرخواهی میکنم، کیفیت صدا خیلی بده، در حدی که دست کم من خیلی واضح حرفای شما رو نمیشنوم. من اگه اجازه بدید چند لحظه تماس رو قطع میکنم، همکارانم سعی خواهند کرد که دوباره با شما ارتباط رو با کیفیت بهتری برقرار کنم و دوباره بهتون باز میگردیم.
مرکز ارزیابی تهدیدات امنیتی ملی کانادا سند محرمانه منتشر کرده که نشون میده نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی برای هدف قرار دادن مخالفان ایرانی و جامعه یهودیان جنایتکاران محلی رو استخدام میکنند. جدیدترین مورد پرونده تیراندازی اخیر در تورنتو و کشته شدن یک افسر پلیس در این شهر بوده. خبرنگارمون مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست با جزئیات بیشتر. مهسا. فردادین اولین باری نیستش که البته ما به این گزارش میپردازیم. این تیراندازی ها که در ماه اسفند شروع شده بودن، یک دوره‌ای بودش که تمامی این ساختمون ها مورد هدف قرار می گرفتن. بعد از اون با دستگیری محمد باقر داوود از ساعدی مشخص شد که با توجه به اینکه اون عضو گروهی به نام کتایب حزب الله هست و این عضو وابسته به جمهوری اسلامی هست و اون مغز متفکر پشت حمله به کنسولگری آمریکا و یکی از کنیسه ها اینجا در تورنتو بوده، احتمال درگیری و حضور عوامل جمهوری اسلامی در این پرونده بیشتر شد. اما این اولین بار هست که گلوبال نیوز تونسته با به دست آوردن یک مدرک فوق محرمانه از آیتک که همون نهادی هست که در واقع تهدیدهای بین المللی رو اینجا در کانادا ارزیابی میکنه، مطمئن بشه که جمهوری اسلامی در این پرونده ها نقش داشته. در این گزارش گفته شده که دست کم در یک مورد مشخص هستش که نیروهای خارجی این کار رو انجام دادن و احتمال وجود نهادهای اطلاعاتی جمهوری اسلامی رو هم تایید کرده. البته که گفته شده که تهدید اصلی توسط کسانی هست که به صورت رادیکال و خودمختار اقدامات تروریستی رو انجام میدن، اما این سری پرونده ها رو به هم مرتبط دونسته. اما چه اتفاقی افتاد اینجا در تورنتو؟ یک سری تهدیدها و یک سری شلیک هایی به ساختمان های انجام شد در ماه اسفند که اینها همه هدفمند بودن. در واقع میشد گفتش که اینها همه یک پیام واحد رو مخابره می‌کردن. شلیک‌های به کنیسه ها که مرکز یهودیان هستند، کنسولگری آمریکا که خب وابسته به آمریکاست و دفتر سالار غلامی که باشگاه ورزشی او که یک فعال سیاسی هست اینجا در تورنتو، همه مورد شلیک قرار گرفتن. شلیک‌هایی که همه یک الگوی ثابتی داشتن. افراد جوانی از خودروهای سرقتی پیاده می شدن، با یک دست فیلم برداری می کردن، شلیک های ممتدی رو به این ساختمان ها انجام می دادن و گفته شده که بعد از این شلیک ها فیلم هایی رو که می گرفتند برای کسانی می فرستادن که اونها رو استخدام کردن. حالا چیزی که مشخص شده این هستش که نهادهایی که وابسته به سپاه پاسداران یا جمهوری اسلامی هستند در واقع این افراد رو استخدام می‌کردن و بعد این فیلم ها رو دریافت می‌کردن و به اونها پول پرداخت می‌کردن که این برای اولین بار هست، همونطور که گفتم توسط شبکه گلوبال نیوز تایید شده. ممنونم از تو. مهسا مرتضوی خبرنگارمون از تورنتو با ما. ارتباطمون با امیرحسین اعتمادی دوباره برقرار شده. امیدوارم که این بار کیفیت بهتر باشه. از شما عذرخواهی میکنم آقای اعتمادی. اینو داشتم ازتون میپرسیدم که به نظر میرسه که یه قدم جلو دو قدم عقب هست بعد از این جنگی که به مذاکرات الان داره میانجامه. چقدر واقعا در چنین شرایطی میشه امیدوار بود به کمک‌های کشورهای غربی به خصوص اروپایی ها؟ امیدوارم صدامو الان بهتر داشته باشید. ببینید وقتی که بحث اروپایی‌ها میشه، به طور کلی اروپایی‌ها در چند دهه گذشته سیاستشون همیشه کجدار و مریض بوده با جمهوری اسلامی و اساس کارشون این بوده که چطور با جمهوری اسلامی در واقع به توافقی برسن، چطور این رژیم رو کنترل بکنن، یا حتی این توهم رو داشتن که میتونن رفتارش رو تغییر بدن با باجدهی، با مماشات. اما مسئله امروز بعد از انقلاب ملی شیر و خورشید، خیزش به ویژه 18 و 19 کشتاری که جمهوری اسلامی کرد، حتی برای این دولت‌های مماشاتگر اروپایی دیگه به اندازه قبل آسون نیست که بخوام با رژیمی که در 2 روز فقط دست کم 40,000 نفر از همیهنان ما رو کشته به توافق برسن. اون چه که من میبینم از شرایط اینه که بسیار نسبت به قبل در حال در همین جلساتی که شاهزاده رضا پهلوی هم حالا امروز در هلند بوده، در جاهایی در آلمان بوده، در کشورهای دیگه، نگاه اروپایی‌ها به حداقل بخش قانونگذاریش بسیار تغییر کرده و کاملا همدلی میکنن، همراهی میکنن با مردم ایران، با خواستشون، با تغییر رژیم. کاملا درک میکنن که مسئله جمهوری اسلامی بدون سرنگونی این رژیم هیچ وقت حل نخواهد شد. یعنی این مسئله بی‌ثباتی در منطقه، خشونت و تروری که جمهوری اسلامی حتی به خاک اروپا رسونده، در همین کشور هلند این رژیم چندین بار
دست به ترور زده، چندین بار دست به اقدامات تروریستی زده. همه اینها رو میفهمن و فکر میکنن که باید کمک بکنن. اما سوال اصلی در واقع برای اونها هم اینه که قدرت اصلی در این ماجرا در واقع ایالات متحده آمریکا به کدوم سمت میره و این فکر میکنم بیش از هر چیزی باید مورد توجه قرار بگیره. من شخصا تصور نمی‌کنم که دولت فعلی آمریکا بتونه با جمهوری اسلامی به جایی برسه. شاید ما واقعا بخواد این موضوع کمی عقب بندازه، ولی در نهایت چاره‌ای نداره جز این که اون چیزی که خاص مردم ایران هم هست سرنگونی این جمهوری اسلامی رو با عنوان راه حل بپذیره. در جریان اعتراضات پیش از جنگ، در خود جریان جنگ، خب حمایت‌های زیادی از شاهزاده رضا پهلوی دیدیم، اما در حرف و عمل کشورهای غربی حتی ایالات متحده چندان حمایت معناداری از او تا این لحظه به نظر نمیرسه منعکس شده باشه. چقدر این به نظرتون کار رو الان که حتی مذاکرات در جریان دشوارتر میکنه برای شاهزاده رضا پهلوی و به نظر شما که به اون نزدیک هم هستید چه کار او میتونه بکنه که حمایت‌های بین‌المللی بیشتری برای خودش جلب بکنه؟ ببینید شاهزاده رضا پهلوی اینو خودشون هم بارها گفتن، دنبال حمایت یا اندورسمنت هیچ دولت خارجی نیستن. اون چیزی که دنبالش هستن جلب حمایت دولت‌های خارجی، به ویژه دولت‌های دموکراتیک، چه در آمریکا، چه در اروپا و چه در منطقه مثل کشور اسرائیل هست که چطور میتونن از مردم ایران، از انقلاب مردم ایران حمایت بکنن. شاهزاده به عنوان یک رهبر ملی قدرتشون از قدرت مردم ایرانه، نیاز ندارن که از یک دولت خارجی بهشون بخواد مشروعیت بده. اینو من فکر میکنم باید همه توجه داشته باشن که اون نقشی که شاهزاده رضا پهلوی برای خودشون قائل هستن مشروعیتش از مردم ایران میاد. این یک نکته. اما تمام تلاشایی که ایشون میکنن، من به سفرهاشون به کشورهای مختلف اشاره کردم، ایشون اخیراً در بحبوحه جنگ روسیه و اوکراین رفتن به منطقه جنگی، منطقه‌ای که روز قبلش من خودم همراهشون بودم، من روز قبلش حمله شده بود از طرف روسیه بندر اودسا و همون شبی که ما اونجا بودیم برنامه حمله داشت روسیه. یعنی میخوام بگم برای ایشون این که بتونن متحدین بیشتری برای مردم ایران جلب کنن یک اولویت هست و حتی برای این کار اصلا جون خودشون رو به خطر بندازن. بنابراین کاری که ایشون میکنن من فکر کنم بخش مهمیش برمیگرده به مردم ایران که نشون دادن که اسم ایشون رو صدا زدن، حتی جون خودشون رو دادن، البته برای آزادی ایران، ولی به هر حال در همراهی و در حمایت از ایشون و این بسیار ارزشمند هست و همه تلاش ایشون و ما در تیمشون این هست که این جانهایی که فدا شده سرانجام به حداقل ما به نتیجه برسیم و خانواده هاشون که در همین نشستایی هم که از جمله امروز در هلند یکی از خانواده خواهر یکی از جاوید نامان اونجا حضور داشت، حداقل به یک آرامش خاطری برسن با آزادی. ولی برای این به نتیجه رسیدن یه ابزارهایی هم لازمه دیگه، اینطور نیست. من میدونم که حمایت میلیونی در داخل ایران داره، اینها قدرت نرم هست، ولی برای اعمال نفوذ و تغییر در حکومتی که حاضر هزاران نفر، ده ها هزار نفر رو در 2 شب بکشه، به ابزار سخت افزاری هم نیاز داره. اینطور نیست چه حمایت خارجی باشه که شما میگید خیلی دنبالش نیست ولی بالاخره کمک طبیعتاً میکنه، چه حمایت خارجی برای مردم ایران قطعاً دنبالش به صورت فیزیکی کمک کنه. حمایت خارجی از مردم ایران، من فقط اصلاح کنم حرف شما، حمایت خارجی از مردم ایران طبیعتاً جزء مأموریت ایشون است. اینکه بخوان حمایت خارجی از مردم ایران، گفتم که ایشون دنبال این نیست که یک قدرت خارجی از خود ایشون به ایشون مشروعیت بده، اون مشروعیتی نیست که ایشون اصلا نیاز داشته باشن. اما حرف شما درسته. ببینید تمام استراتژی شاهزاده، اون 5 ستونش که یکیش حمایت حداکثری از مردم ایران هست، اتفاقا موضوع اصلی صحبت‌های ایشون با همه قانونگذاران، دولتمردان و سیاستمداران غربی است. از مسئله اینترنت بگیرید که خیلی کارها در همین هفته‌های گذشته برای اینکه بتونیم راه‌های جایگزینی پیدا بکنیم پیگیری شده، تا مسائل دیگه، مسئله فشار دیپلماتیک به جمهوری اسلامی برای توقف اعدام‌ها، برای مسئله زندانیان سیاسی. یعنی یک بخشی از کار شاهزاده در این سفرها تأکید روی مواردی هست که اتفاقاً بعضی دولت‌های اروپایی در مقابل که میگن ما چی کار میتونیم بکنیم، حداقل یک راه حل روشنی یا راهکارهای روشنی جلوشون گذاشته میشه. این یک بخشی از کار است که در همه این سفرها شاهزاده برای جلب حمایت حداکثری از مردم ایران انجام دادن و فراموش هم نکنیم درسته که جمهوری اسلامی هنوز سر کار هست، ولی این جمهوری اسلامی که امروز سر کار هست بسیار ضعیف‌تر شده. حداقل
در همین روزها داریم می‌بینیم داره رهبرش رو به اصطلاح رهبر معظمش رو داره بعد از 4 ماه تازه موفق شده که خاک بکنه. این اوج ضعف یک حکومت هست که رهبر قبلیش 4 ماه نتونست جنازه‌شو خاک بکنه و آخرش با مجوز دولت آمریکا بهشون 1 هفته فرصت داده که این کارو بکنن و رهبر فعلیش هم اگر زنده باشه که نمیدونیم مفقود شده. این نشونه‌های یک حکومتی که سر کار مونده یا باقی بقا داره نیست. اینا نشونه‌های یک مثل گروه‌های تروریستی، مثل حزب الله، مثل حماس، نشونه‌های در واقع یک گروهک هستش که امروز یک گروه شبه نظامی هست که امروز در ایران سر کار هستش و ما تا برانداختن جمهوری اسلامی به این مبارزه ادامه میدیم، در کنار مردم هستیم، پشتیبانشون هستیم و شاهزاده رضا پهلوی هم همونجوری که گفتن این مبارزه رو تا رسیدن پیروزی متوقف نمی‌کنه. ممنونم. امیرحسین اعتمادی، فعال سیاسی، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.